کاملا رایگان از دیپسیک V4 فلش و مدل‌های دیگه تقریبا استفاده کن. سلام، من امیرم. به کانال ایساتیس استک خوش آمدید. یه ابزار جدید اومده به اسم کلاین که از طریق اون ما میتونیم فعلا به مدل دیپسیک V4 دسترسی داشته باشیم. تقریبا 1 میلیون توکن هم بهمون دسترسی میده روزانه و ازش میتونیم ما استفاده کنیم. اوکی، ما برای اینکه حالا ازش استفاده کنیم چند تا راه داریم. یکی اینکه بیایم داخل ترمینال نصبش کنیم یا اینکه از طریق حالا VS کد و اینا اکستنشنش رو نصب کنیم. من الان تو این آموزش میخوام نحوه استفاده با اکستنشنش رو آموزش بدم بهتون. کافیه که شما VS کد رو باز کنید، از بخش اکستنشن ها سرچ کنید کلاین. اینجا برای شما افزونه کلاین رو میاره. حالا من از قبل نصب کردم، شما کافیه صرفا روی اینستال کلیک کنید تا براتون نصب بشه. وقتی که نصب شد، وقتی که روش کلیک کنید از بخش تنظیمات این بالا یه آیکون داره، روش کلیک کنید. اینجا API پرووایدرتون رو حتما بذارید روی کلاین پس و از بخش فری میبینید که به شما دسترسی میده تا از مدلی مثل دیپسیک V4 فلش استفاده کنید. خب و کانتکست 1 میلیونی بهتون میده و خیلی کاربردی هستش. حالا برای اینکه ما به این دسترسی داشته باشیم نیازه که حساب کلاینمون رو به این اکستنشنش وصل کنیم. روی ساین اپ ویت کلاین میزنم و صبر میکنم تا وبسایتش اینجا برای من لود بشه. اینجا روی اوپن میزنم، وصل میشه تا حالا کارهای اتنتیکیشن و اترایزیشنش انجام بشه. اینجا روی اترایز میزنم، دسترسی رو بهش میدم و برمیگردم به محیط VS کد. اینم اوپن. یه بار دیگه من اینجا اترایز رو انجام میدم. خب همونطور که میبینید الان ما وصل به حساب کلاینمون شدیم و رایگان میتونیم از V4 فلش استفاده کنیم. خب من اینجا بیام تست کنم ببینم کار میکنه الان یا نه. اگر دقت کنید این پایینم برای ما نوشته کلاین دیپسیک V4 فلش. یه های میفرستم ببینم که متصل هست یا نه. اوکی مشکل نداره. تا اینجا سینکریش انجام بده. این داره میگه که چون رو تو دسکتاپ دایرکتوری اومده من نمیتونم کار کنم. من فقط می‌خوام پاسورد اینجا به من میده. آره الان دریافت کرد درخواست منو، داره میگه که کاربر گفته های من باید بهش پاسورد بدم و از این جور کاراش. خیلی راحت شما میتونید از این دستیار استفاده کنید و رایگان از دیپسیک V4 فلش حالا مدل‌های دیگه‌اش هم استفاده کنید. اگر حالا به غیر از دیپسیک خواستید از مدل‌های دیگه استفاده کنید، خب به شما توی حالا حسابتون که وارد بشید به شما تقریبا یک کردیتی داده. خب که از این کردیت شما میتونید استفاده کنید. چجوری؟ خب اینجا توی بخش سابسکرایبشن اینجا میتونید بیاید مدل‌های دیگر رو انتخاب کنید. خب حالا با اون کردیتی که بهتون داده از این مدل ها هم استفاده کنید. خب رفقا ممنونم تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. لایک و ساب فراموش نشه. تا ویدیوی بعد فعلا. همونیه ایساتیس استک بی حاشیه کد و هوچ توی یک قاب ایساتیس استک جواب نا